میخوام تاپ 10 استانبول رو بهت معرفی کنم. کجا بری، چجوری بری، چقدر ورودی داره، چجوری پرداختش کنی. از میدون تقسیم شروع میکنم که برای همه آشناست. میریم اول خیابون استقلال، سوار اون قطار خوشگل قرمزه میشیم، آخر ایستگاه پیاده میشیم. اونجا سوار تراموای خط T1 میشیم، ایستگاه سلطان احمد پیاده میشیم. ایستگاه سلطان احمد که پیاده شی همه دیدنیا دور و برته. از ایاصوفیه شروع میکنیم. ایاصوفیه از حدود 9 صبح تا 7:30 شب بازه. جمعه ها حدود 2 تا 2:30 بسته است. بلیط برای گردشگرا 25 یوروه که به دلار و لیره میتونی پرداخت کنی. به کارت هم نیازی نداره، پول نقدم ازت میگیرن. وقتی ایاصوفیه رو گشتی اونور میدون مسجد آبی رو میبینی. ورودی نداره، اما ظهرا 1 ساعت و نیم درا بسته است برای نمازگزاران. جمعه هم تا ساعت 2:30 طول میکشه نماز. اما یادت باشه برای اینکه وارد مسجد بشی باید حجاب داشته باشی. مردا شلوار کوتاه نپوشن، خانوما هم حتما یه روسری داشته باشن، لباسشون هم کوتاه نباشه. تو میدون سلطان احمد پله ها رو باید بری پایین، به یه شهر زیرزمینی میرسی به نام باسیلیکا که از 9 صبح تا 10 شب بازه. اینجا ورودی داره. برای روز حدود 1500 لیره ازت میگیرن و شبا 2400 لیره. چون شبا تجربه قشنگتریه. کارت بانکی باید داشته باشی یا با استانبول کارتت پرداخت کنی. پول نقد ازت نمیگیرن. من 2 دفعه تا حالا رفتم، هر 2 دفعهش بسته بوده. امیدوارم شما تجربه بهتری داشته باشید. راستی تا یادم نرفته بگم، داوینچی کد، فیلم داوینچی کد قسمت دومش تو باسیلیکای استانبول فیلم برداری شده. اگه میخوای ببینی چه تجربه‌ای داری میتونی یه قسمتشو تو اینترنت سرچ کنی. میدان سلطان احمد چه دیدنیایی تو خودش جا نداده. حالا بیا سمت شمال میدون، در چوبی کاخ توپکاپی پیداست. برای دیدن کامل مجموعه یه بلیت ترکیبی بگیر، حدود 2400 لیره. بهترین جا برای اینکه همه کاخو احتمالاً نمیتونی ببینی، خزانه و اتاقهای حرم و بالکنیه که به سمت بوسفره، همون بالکنی که شاه وای میستاد توش و بوسفره نگاه میکرد. میتونی خودتو جای سلطان احمد تصور کنی. از میدون سلطان احمد با همون تراموایی که اومدیم برمیگردیم تا ایستگاه کاراکوی. ایستگاه کاراکوی 10-12 دقیقه پیاده روی که بکنیم گالاتا روبرومونه. برج گالاتا از 8:30 صبح تا 11 شب بازه. آخرین ورودی حدود 10 شبه. بلیط برای گردشگرا 30 یوروه که میتونی با دلار و لیره پرداختش کنی. حتما بلیط بگیر، حتما برو بالای برج، چون منظره‌ای که از بالای برج میبینی به پولی که داری میارزه. فکر میکنم الان خسته ای. روبروی برج گالاتا یه خیابون هست که تمامش کافه است. بهترین دسرای ترکی رو میتونی تو این کافه ها بخوری. پر آدم حالا هوای اروپایی داره، خیلی خوش میگذره. یه استراحت بکن، یه قهوه ترک با یه دسر ترکی بخور، بعد بهت میگم کجا بریم. چون دیگه غروب شده سوار تراموا میشیم، میریم تا ایستگاه امینونو. روبروی بازار ادویه پیاده میشیم. یادت باشه بازار ادویه هم میتونی روزا بیای ببینی. اسکله هایی که بوسفره میگردن، یعنی قایقایی که بوسفره میگردن، تو این اسکله وای میستن. گردش کوتاهش حدود 340 لیر هزینه‌شه. گردش بلندش 640 لیره و گردش شبانش حدود 730 لیره. گردش سرشبانش رو انتخاب کن و از بوسفور و چراغای استانبول روی آب لذت ببر. میریم 5 تای دوم. از تقسیم شروع میکنیم. سوار اتوبوس 50 تی میشیم. ایستگاه دولماباخچه پیاده میشیم. یه ذره پیاده روی 4 دقیقه‌ای داریم تا به کاخ برسیم. کاخ اصولاً خلوت‌تر از دیدنیای دیگه است. آخه بلیتش گرونتره. برای یه گردشگر حدود 3000 لیر آب میخوره. بعضی جاهاش هم امکان فیلم برداری نداره. حالا که کاخو دیدیم پیاده روی میکنیم به سمت جنوب. میایم تا اسکله کاباتاش. به اسکله که رسیدیم سوار قایقایی میشیم که جزایر استانبول رو میشه باهاشون دید. بویکادا رو حتما ببینید، اما تو جزایر دیگه هم اگه وقت داشتین پیاده بشید. هر کدوم از جزایر زیبایی خاص خودشو داره. کشتیایی که میرن جزایر پرنس هر نیم ساعت یه بار راه میافتن. یه برنامه دارن که ساعت‌های رفت و ساعت برگشتشون هم توش نوشته. شما میتونی هر ساعتی که دوست داری رو برای رفت و هر ساعتی که دوست داری رو برای برگشت انتخاب کنی. حدود نفری 60 لیره برات هزینه برمیداره. بعضی از کشتی‌ها که مدرن‌ترن و جدیدتر و توش امکانات بیشتری داره ممکن یه کمی گرونتر باشه. دیدنی بعدی که میتونی تو استانبول ببینی میدون اورتاکویه. میدون اورتاکویو از کاباتاش با اتوبوس‌ها میشه رفت. اتوبوسایی که خط ساحلی رو میرن تا برسن به میدون اورتاکوی. تو میدون اورتاکوی یه مسجد قدیمی که
قبلا به عنوان مطبخ شاه استفاده می شده و یک کلیسای بسیار زیبا میتونی ببینی. پر از رستوران و کافه است. از اسکله اورتاکوی میتونی با کشتی‌ها و قایق‌های کوچیک بری سمت آسیا. میخوایم بریم قسمت آسیایی، میخوایم بریم یه جای مدرن. چاملیجا انتخاب خوبیه. یه ویو 360 درجه از استانبول میگیری با 30 یورو ورودی. اگه میخوای بری از تقسیم فقط بعد سوار تاکسی بشی. ایستگاه چاملیجا پیاده میشی، برج مخابراتی چاملیجا رو میری بالا. حالا که تا آسیا اومدیم حیفه که محله های کاراکوی و اسکودا رو از دست بدیم. یه چرخی توی محله ها که بزنید میتونید سوار اتوبوس خط M14 بشید برین کاخ بیلربی رو ببینید. کاخ بیلربی حدود 17 دلار هزینه ورودی داره. دوشنبه ها تعطیله. برای بچهای زیر 7 سالم رایگانه. همه جاهایی که آدرسشو بهت دادم توی گوگل مپت میتونی پیداشون کنی. برای اینکه اینترنت داشته باشی بیرون هتل لازم نیست حتما خط ترک بخری. رومینگت رو روشن کن و ازش استفاده کن. برای اینکه بدونی رومینگت رو چجوری روشن بکنی توی کانال ما یه ویدیو اختصاصی براش گذاشتیم که روی همین صفحه لینکش نمایش داده میشه. روش بزن و ازش استفاده کن. سابسکرایبمون کن. لایک فراموش نشه. استانبول خوش بگذره.